در آغاز تاریخ پیش از آنکه خدایان مردانه بر معابد حکومت کنند، جهان صدای زن بود. صدای زمین، باروری و عشق. الهه ها به صورتهای مختلف همان نیروی نخستین خلقت بودند. از میانشان نامهایی باقی ماند: اشتار، ایشتار، آستارته، هاتور و بعدها ونوس. اما بیشترشان امروز فقط سایه هایی در خاکند. اشتار در بابل الهه جنگ و عشق بود، زنی با تاج ستاره و بالهای شیر. او نماینده تضاد زیبایی و قدرت بود و مردمش باور داشتند که هر بار ستاره صبح طلوع می کند، روح اشتار از آسمان باز می گردد. در تمدن‌های دیگر او به نام‌های گوناگون شناخته شد: در فینیقیه آستارته، در مصر هاتور و در روم ونوس. چهره ها عوض شدند اما اصل یکی بود: تجسد انرژی زن در خلقت. ونوس را با عشق می شناسیم، اما پشت این لبخند آرام حافظه‌ای کهن از ایزدبانوی بابل نهفته است. زنی که هم عاشق است و هم جنگجو. وقتی بر تمدن‌های باستانی نگاه می‌کنی، نقش زن در همه جا مقدس بوده، نه به عنوان شعور، بلکه به عنوان شعور طبیعت. اشتار بر آسمان فرمان می‌داد، چون نشانه چرخش زایش بود. ماه‌ها، فصل‌ها و نبض زمین از او الهام می‌گرفتند. بعد با ظهور پادشاهان و خدایان مردانه صدای این الهه ها کم کم خاموش شد. مجسمه ها شکسته شدند و قدرت نماد زن در پس سایه های تاریخ پنهان شد. اما رد آن هنوز باقی است. در لبخند مونالیزا، در داستان‌های عاشقانه و حتی در واژه زن که از ریشه زندگی می آید. فیزیک مدرن می گوید هر انرژی در لحظه اثری از خود در جهان می گذارد. پس آیا نیروی الهه ها هنوز در ناخودآگاه بشر فعال نیست؟ شاید میل عشق و شور، زیبایی، فریاد خاموش همان الهه های فراموش شده باشد. زبانی که از ستاره ها آمده و در قلب انسان ماند. وقتی در شب به آسمان نگاه می کنی و سیاره زهره می درخشد، تاریخ اشتار و ونوس دوباره آغاز می شود. این همان بازگشت الهه است، نه در سنگ و پرستش، بلکه در آگاهی. ما وارثان آنچه فراموش شده ایم هستیم. قدرت مهربانی، خلاقیت و حضور زنانه‌ای که تاریخ را متعادل نگه می‌دارد. شاید دوران بازگشت الهه ها آغاز شده، نه بیرون بلکه درون ذهن بشر، جایی که تاریخ خاموش الهه ها دوباره از دل نور بیدار می شود.